نمودار یورو دلار هستش. یک تحلیل داشته باشیم روی این ارز، ببینیم چه اتفاقاتی امروز قراره بیفته. در تایم روزانه هستیم و یک نگاهی به کندل ها داشته باشیم. وقتی میخوای ترید کوتاه مدتی داشته باشی، اول از تایم روزانه بیا و نواحی اصلی خودت رو در نظر داشته باش. ببین در تایم روزانه ما اینجا یک FVG داشتیم، یک اوردر بلاک در واقع داشتیم که قیمت بهش رسید و به سمت بالا حرکت کرد. حالا وقتی این اتفاق افتاده، دوباره یک FVG اینجا برای ما به وجود اومده. ببین اینجا یک FVG به وجود اومده و این کندل قرمز رنگ هم یک FVG داشت به نسبت دو کندل بعدش که حالا اینجا در روز معاملات قبل مصرف شد. الان هم که قیمت درون این FVG هست. دوباره از این طرف ما یک کندلی داشتیم اینجا که FVG داشت در سمت مخالف. ببین نسبت به دو کندل بعدش FVG داشت که قیمت دیروز به این ناحیه رسید و به سمت پایین حرکت کرد. ببین کندل استیک باید کار کنی در تایم روزانه، کندل های مهم رو پیدا بکنی. و چیز دیگری که یادت دادم، نقدینگی کف و سقف روز قبل هستش. حالا قیمت در حال حاضر روی این کندل که تازه باز شده و 20 ساعت دیگه هم ازش مونده، فعلا تونسته که نقدینگی کف کندل روز قبل رو بزنه. من مشخصش بکنم. ببین اینجا میشه PDL دیگه، previous day low که اینجا هست، فعلا اینو زد. خب گفتم چیکار باید بکنیم؟ وقتی این اتفاق رخ میدهد باید بری در تایم پایینتر دنبال اوردر بلاک باشی، مثلا تایم 1 ساعته. ببین اینو در تایم 1 ساعته قیمت ساختار به خودش گرفته. ببین یک حرکت صعودی در تایم روزانه، ساختار اون حرکت در تایم پایینتر مشخص میشه. ببین از اینجا، از این کف رفته بالا تا اینجا، یک اصلاح داده تا این کف، بعد دوباره تونسته سقف بزنه بره تا این بالا. الان ما آخرین BOSی که داریم این حرکت هستش، کفش اینجاست، سقفش هم که تایید شده و این حرکت برای ما بوده. اینجا هم که یک PDL داریم که قیمت فعلا اومده این PDL رو گرفته. وقتی این اتفاق رخ میده باید برگردی اوردر بلاک زیر این نقدینگی رو پیدا بکنی. خب این باکس همون باکسی هستش که توی روزانه ما پیدا کردیم، اون کندلی که FVG داشت، پس کندل مهمی برای ما بوده این کندل. خب اینجا ما ناحیه پر سفارشش کجاست؟ اون دو تا ناحیه داره دیگه توی تایم 1 ساعته، یکی این کندله، یکی هم این کندله. ببین اینا اینساید بار نیستن. مثلا اینو چرا در نظر نگرفتم؟ چرا که در تایم 1 ساعته این اینساید بار، این اوردر بلاک تایم 15 دقیقه هستش، اوردر بلاک تایم 1 ساعته نیست. خب دو تا ناحیه اینجا داشت، قیمت میتونه این نقدینگی رو برداره به هدف این یا این. حالا اگه بری در تایم پایینتر، اینجا هیچ نشونه از سل برای شما نداده، مثلا توی 5 یا 1 دقیقه نهایتا بخوای اینو ترید داشته باشی دیگه. مثلا میری توی تایم 5 میبینی که هیچ اتفاقی اینجا نیفتاده، میری توی تایم 1 میبینی که هیچ اتفاقی اینجا نیفتاده و نشانی از برگشت قیمت اینجا نشه. پس اینا دیگه نباید ترید می‌کردی یا استاپ اینجا نباید بخوری. ولی این اوردر بلاک یک اوردر بلاک معتبر تر هستش برای ما. چرا؟ چون کف منشأ حرکت آخر ما هستش، این BOSی که اینجا زده شد. خب اینو چجوری ما ترید میکنیم؟ ما باید ریاکشن قیمت رو به این ناحیه ترید داشته باشیم. خب یک ناحیه 1 ساعته هست، میری توی تایم 5 یا 1 دقیقه، مثلا میای توی تایم 5. ببین طبق چیزایی که بهت گفتم، چیزی که دوست دارم اتفاق بیفته، قیمت قبل از اینکه به ناحیه ما برسد چه اتفاقی رقم بزنه، ببین بیاد یک نقدینگی بسازه، حالا یا کف و سقف برابر بسازه یا شیوه بهترش اینه که بیاد روند به خودش بگیره، مثل چیزی که الان داره اتفاق میفته. ببین یک روند صعودی اینجا از خودش نشون بده. این روند یک خط روندی داشته باشه که ما اینو به عنوان لیکویدیتی در نظر بگیریم. این هم میشه لیکویدیتی، من اینو به عنوان لیکویدیتی مشخص بکنم. بعد بیاد لیکویدیتی رو سویپ بکنه، جمعش بکنه، بیاد تو ناحیه شما. خب بیاد تو ناحیه شما، بعد معمولا زمانی که بیاد یک نقدینگی دیگه، مثلا یه حرکت رو به بالا بزنه، بعد بیاد با شادو دوباره اینو هم نقدینگیشو جمع بکنه توی تایم 5 دقیقه یا 1 دقیقه. اینا رو دارم میگم اتفاق بیفته. بعدش بیاد BOS به شما بده، مثلا یک BOS تایم 5 دقیقه، یک چنج اف کاراکتر تایم 5 دقیقه به شما بده. اینجا میشه چنج اف کاراکتر. من همه رو دارم با ترسیم شکل میگم. اگه این اتفاق رقم بخوره من اینو ترید میکنم. میاد اینجا چاک میده. بعدش اینجا ما یک گام داریم، یک گام 5 دقیقه داریم، فیبوناچیش رو میندازی از اینجا تا اینجا، مثلا یک اوردر بلاک درون این گام پیدا میکنی، منتظر بازگشت قیمت به این اوردر بلاک میمونی که اینو ترید کنی به سمت بالا. یک کار دیگه هم میتونی بکنی که آر به آر بهتر میشه، ولی ممکنه پوزیشن رو از دست بدی. کار بعدی اینه که دوباره شما بگی من یک گام دارم، یک گام 5 دقیقه دارم،
چاک زده برا من، منتظرشم که اصلاح بکنه که بعد از اینکه اصلاحش تمام شد من روندش رو بگیرم به سمت بالا. خب اینو میبری در تایم 1 دقیقه، تو تایم 1 دقیقه نقاطش رو مشخص میکنه. خب گفتم گام تایم بالا میشه روند تایم پایین، تو روند تایم 1 دقیقه مثلا یه همچین چیزی اینجا میبینی که به سمت بالا رخ داده، مثلا یک همچین چیزهایی. حالا من اینو خوب نکشیدم. دوباره اینجا چی میبینی؟ یک لیکویدیتی خط روندی در تایم 1 دقیقه میبینی. یه اوردر بلاک زیرش پیدا میکنی و میگه که قیمت لیکویدیتی اینو برداره بخوره این اوردر بلاک بره به سمت بالا. اینو اینجوری میتونی ترید داشته باشی که دیگه واقعا بخوای خیلی آر بالایی داشته باشی. ولی میگم ممکنه که پوزیشن رو از دست بدهی اگر بخوای خیلی دنبال آر بالا باشی. خودم اینو اینجوری ترید میکنم ولی فعلا که چیزی برای من نشون نداده. من همه اینا رو پاک بکنم که چارت تمیزتری داشته باشیم. خب این شد حال حاضر قیمت. ببین داره کم کم چیزایی از خودش نشون میده. اگه تو همون تایم 1 ساعته هم بیاد این پایین نقدینگی با شادو برداره، بعد بره اینجا کلوز بده، مثلا تو تایم 15 دقیقه یا 1 ساعت شادو این پایین نایه بزنه، نقدینگی جمع بکنه، بعد بره بالاتر کلوز بده. اینو میتونی ترید بکنی یا بره بالاتر کلوز بده، یک کندل مثبت هم بعدش بزنی، دیگه بیشتر مطمئن میشی که میتونی ترید بکنی به سمت بالا این ناحیه رو. خب این شد حال حاضر قیمت. طبق چیزایی که یاد گرفتیم میخوام روز قبل رو هم نشون بدم که چجوری اینو باید ترید میکردی. در روز قبل ما خب ناحیه روزانه داریم دیگه، برگردیم عقب. توی روزانه ما یک کندلی اینجا داریم که FVG داشته، درسته؟ خب این هم که روز معاملاتی قبل بوده. خب اینجا چه اتفاقی افتاده؟ شما یک کف داشتی، نقدینگی کف داشتی، کف روز قبل بوده، یه نقدینگی سقف روز قبل بوده. دوتاشو مشخص میکنیم قبل از اینکه روز معاملاتی بخواد شروع بشه، از زمانی که این کندل به پایان رسیده. اینجا میشه PDH شما previous day high و اینجا میشه PDL شما، این هم میشه PDL. حالا برمیگردی در تایم 1 ساعته، منتظر چه اتفاقی باقی میمانی؟ منتظر این میمانی که قیمت یکی از این دوتا رو برداره. قیمت هر دوتا رو برداشته. خب اینجا PDH بوده دیگه، PDH رو اگه بخواد برداره، ببین قیمت به کجا میخوره. توی تایم 1 ساعته این باکس تایم روزانه بود، کندل مهم تایم روزانه، یه اوردر بلاک از اینجا توش در میاری. ببین این کندل سبز رو من دوست دارم به عنوان اوردر بلاک. چرا؟ چون تونست نقدینگی کندل معتبر قبل از خودش رو برداره و FVG هم داره. این کندل هم اینساید بار نیست. ببین این کندل بزرگه، این کندل تونست بیاد زیرش خالی بکنه، پس اینساید بار هم نیست. پس این اوردر بلاک شما تایید میشود. میتونی اینو هم به عنوان بیس در نظر بگیری. ببین این کندله که بیس داره، ببین دراپ بیس دراپ، ولی اسمارت مانی میگه این کندل برای من مهم نیست. چرا؟ چون نتونسته نقدینگی کندل قبل از خودش رو جمع بکنه. به همین دلیل این اوردر بلاک معتبرتره به نسبت این اوردر بلاک. یکی دیگه هم اینجا داری، این هم تونسته نقدینگی جمع بکنه. FVG رو هم در واقع اگه اینو بخوای در نظر بگیری داره، ولی به نگاه بکن یک بار سفارش برداشته دیگه. فعلا ناحیه پرتقاضا و پرسفارش این ناحیه برای ما بوده. پس اگر قیمت بخواد نقدینگی روز قبل رو برداره باید بره اینجا. این شده یک ناحیه. حالا اگه بخواد از کف بزنه، ببین کف بخواد بزنه اینجا، من مشخصش بکنم. ببین اول کف زده یا سقف زده. خب اول کف زده. وقتی کف زده شما دنبال اوردر بلاک میگردی دیگه. توی تایم 1 ساعت اینجا اوردر بلاک نداریم. اینا در واقع اینساید باره. گفتم کندل اینساید بار به در نمیخوره، درسته؟ کندلش قشنگه، FVG داره، نقدینگی کندل قبل جمع کرده، ولی اینساید بار این کندل سبز است. توی تایم 15 دقیقه میتونستی اینو به عنوان اوردر بلاک در نظر بگیری. ببین اینجا تو تایم 15 دقیقه دیگه اینساید بار نیست، میشه این کندل. پس به 15 دقیقه هم یک اوردر بلاک اینجا داری. قیمت خورد. اول چیکار کرد؟ قیمت نرسید دیگه. ببین PDL رو برداشته، به این اوردر بلاک نرسید. حالا یک کوچولو هم واکنش داده ها. توی تایم پایین میتونستی این رو ترید داشته باشی. الان چند تا کندل 15 دقیقه زد، توی 1 دقیقه اینو میتونستی حرکت خوبی ازش بگیری. ولی خب ما اینو ترید نمی‌کنیم دیگه، چون که توی تایم 1 ساعت که کار می‌کنیم که به درد نمی‌خورد این کندله. خب پس PDL رو که زد به ما فرصت ورود نداد، ولی PDH رو که زد رسید به اوردر بلاک اصلی ما. یک اوردر بلاک 1 ساعته است. توی تایم 5 و 1 دقیقه میتونی اینو ترید بکنیم. توی تایم 1 دقیقه بریم ببین میتونستیم اینو ترید بکنیم. خب اینجا قیمت به ناحیه ما رسیده. چنج اف کاراکتر رو مشخص بکنیم. ببین چنج اف کاراکتر این کندله، آخرین ایندیوسمنت هست دیگه، میشه این کندل قرمز رنگ ایندیوسمنت زده و تو این کندل سبز رنگ چاک خورده. این هم چنج اف کاراکتر. حالا یه اوردر بلاک 1 دقیقه اینجا داره، بازگشت بهش چقدر زیبا سل شده به سمت پایین. این هم پوزیشن دیروز. امیدوارم خوشت اومده باشه. فعلا که درگیر این ناحیه 1 ساعته بودیم که اینجا بود قیمت و
اگر این ناحیه از بین برود، از دست برود، زیر دستش این ناحیه وجود دارد، چون که توی تایم روزانه هم این FVG دست نخورده باقی مانده. ممکنه قیمت اینو هم به راحتی استاپ بزنه بیاد به سمت اینجا. در هر صورت امیدوارم خوشت اومده باشه. شب و روزگار خوش. سلام مجدد خدمت دوستان. خب من ویدیو رو ادیتش کردم و بعد از اون این اتفاقات رخ داد برای ناحیه‌ای که ما درونش بودیم. خب این ناحیه 1 ساعته بود که دیگه ما اینو در نظر داشتیم. ببین چقدر زیبا اون روشی که بهت گفتم اتفاق افتاد و لیکویدیتی زیرش خالی شد در تایم 1 ساعته. گفتم که توی تایم 1 ساعته یا 15 دقیقه میتونی از این روش استفاده کنی. ببین توی تایم 15 دقیقه هم همین اتفاق افتاده. چه زیبا با این کندل لیکویدیتی این سطح رو برداشت اما بالای این محدوده بسته شد و شما در کلوز این کندل میتونستی وارد پوزیشن بشی. اگر بخوای به این سبک کار بکنی من مشخص بکنم پوزیشن بای، کلوز این کندل، استاپ زیرش. ببین اینجاست دیگه، استاپ تو میاری یک کوچولو پایین‌تر دیگه نچسبون، ولی اینا هم دیگه خیلی نمیخواد بیاری پایین چون پوزیشن و موقعیت اورد بلاک اون بسیار اورد بلاک خوبی هست و صرفا داریم تاییدیه میگیریم. خب استاپ تو میاری یک کوچولو پایین‌تر مثلا اینقدر و تا همین الانش میبینی که تارگت تقریبا 3 رو میتونی استی از این معامله بگیری. ببین چقدر زیبا بعد از این نقدینگی که جذب کرد به راحتی داره به سمت بالا با کندل های مومنتوم دار حرکت میکنه. اگه بخوای اسمارت مانی هم کار کنی اینجا توی تایم 5 یا 1 دقیقه، مثلا توی تایم 5 دقیقه اون روشی بود که بهت گفتم اینجا اومد چنج اف کاراکتر رو داد. ببین اینجا اومد یک رو به بالای کوچکی زد که حین ویدیو بود، اومد پایین‌تر و این هم چنج اف کاراکترش کماکان اصلاحی نداده است. یعنی اگه بخوای روی اون روش دومی کار کنی رفته بالا چاک رو زده ولی اصلاح نداده، منتظر باید بمونی که این حرکت اصلاح بخوره. ببین اگر در حال حاضر بیاد اینو بزنه این ایندیوسمنتشه، اینو اگه بزنه به پایین اصلاحش شروع شده و میتونی به سمت پایین فیبوناچی رو بندازی. اورد بلاک هایی که این پایین مثلا اینجا یک کندل بیس میبینی، خب این میشه کندل بیس 5 دقیقه و کندل بریکر بلاک هست. اگر نمیدونی بریکر بلاک چی هست در پست‌های قبلی توضیحش رو دادم. اینجا بریکر بلاکشه، میتونی منتظر بمونی قیمت برگرده بیاد اینجا یا برسه به اوردر بلاکش. اوردر بلاکش هم میشه این کندل قرمز رنگه. حالا باز اگه میخوای مطمئن تر بشی الان یک گام 5 دقیقه داری میری در تایم 1 دقیقه. ببین اینجا باید نقدینگی برای تو ساخته بشه که بتونی مثلا بگی اینجا مثلا اینجا الان یه خط روندی اگه اینجوری مثلا درست بشه اینجا میشه یک نقدینگی به این سبک که بیاد این نقدینگی لیکویدیتی رو برات بسازه بیاد پایین‌تر. اینا هم که کلا FVG هستند و از این ناحیه یا این ناحیه میتونی دنبال پوزیشن بای باشی اگر قیمت اصلاح بدهد به ما. امیدوارم از این روش تحلیل خوشت اومده باشه. خیلی روش ساده و کاربردی هست.